چاکرای دوم در واقع چاکراه جنسی یا چاکراه سکس بهش میگن یا چاکراه خاجی و اسمای متفاوتی داره. حالا من به همین اسمایی که گفتم بسنده میکنم که کلا الان متوجه شدیم که این چاکرا در واقع روی کدوم قسمت از زندگی، کدوم بعد از زندگی ما تاثیر میذاره. جایگاهی که این قرار داره در خانم‌ها دقیقاً بالای واژن و در آقایون دقیقاً بالای آلت تناسلیشون واقع شده. یعنی این جایگاه دقیق این چاکرا هستش. رنگ این چاکرا قرمز پررنگ، قرمز کمرنگ و نارنجی هستش. این از 3 تا رنگ. در آقایون قرمز پررنگش بیشتره و اون 2 تا رنگ دیگه قدرت کمتری دارن. در خانم‌ها قرمز کمرنگش بیشتره و اون 2 تا رنگ دیگه قدرت کمتری دارن، یعنی کمتر دیده میشن و قرمز کمرنگ بیشتر دیده میشه. در آقایون هم که یه قرمز پررنگی دیده میشه اما توش نارنجی هم داره، قرمز کمرنگ هم داره. و حالا اینکه کدوم اندام‌های ما تحت کنترل این چاکرا هستن. مثانه هست، اندام‌های تناسلیمون هست و از زانو به بالا، یعنی دقیقاً از اندام تناسلی تا زانو میشه. گفتم از زانو به پایین مال چاکراه ریشه بود، اما از زانو به بالا میشه تحت کنترل چاکرای خاجیمون در واقع. و حتی 2 تا بطن از مغز، 2 تا بطن جلویی مغزم تحت کنترل همین چاکرا هستش که خیلی مهمه بچه‌ها، مخصوصا اونایی که در واقع پرکاری فعالیت جنسی دارن، یعنی سکس به دفعات خیلی زیاد در واقع نیازشون، احساس میکنن که نیاز دارن. و اینکه اونهایی که خود ارضایی دارن و میگن که اونهایی که مثلا خود ارضایی میکنن یا اینکه روابط پرخطر دارن، روابط جنسی پرخطر دارن، اینا در واقع باعث میشه که مغزشون کوچیک بشه. میگن اونا که مثلا حالا میگم روابط پرخطر دارن یا خود ارضایی میکنن باعث میشه مغزشون کوچیک بشه. این از کجا اومده؟ از اینجایی که این در واقع چاکرا ارتباط، یعنی کنترل 2 بطن جلوی در واقع مغز ما رو بر عهده دارن. به خاطر همینه که این حالا بهش میگن اختلال دیگه، اختلالی که این چاکرا داره روی مغز ما هم تاثیر میذاره. پس خیلی مهمه که ما بخوایم این چاکرا رو به تعادل برسونیم. این چاکرا هم بچه‌ها میشه گفتش که نمیدونم تو 99 و بیشتر نزدیک به 100 از انسان‌ها نامتعادل هستش، یا کلا کمکاره یا پرکاره، آسیب دیده است، چون به صورت یه تابو هست و اصلا راجبش هیچ وقت صحبت نشده توی خانواده، هیچ در واقع آگاهی راجبش نداریم. حالا به اون سنی میرسیم که متوجه میشیم که میتونیم رابطه جنسی برقرار کنیم، حالا یا از اون آدمی که باهاش رابطه جنسی داریم متوجه میشیم که چطور کار میکنه، یا راجبش ویدیو دیدیم یا فیلم‌های پورن دیدیم و اینجوری متوجه شدیم که ناسالم ترین روشش هستش در واقع. و اینکه انقدر این حتی مثلا توی ایران بهش میگن شرمگاه، یعنی یه چیزی که خجالت آوره، یعنی آدم‌ها به خاطر اینکه نمیدونم شاید به خاطر ناآگاهی در واقع، هیچ آگاهی چون راجبش ندارن و هیچ وقت پدر مادرهای خودشون هم راجب این موضوع نیومدن صحبت کنن یا هیچ آگاهی کسب نکردن که بتونن به بچهای خودشون هم منتقل کنن، خیلی با شرم، خیلی با خجالت راجب این قسمت از بدن خودشون حرف میزنن و انگار یه چیز اضافه است، یه چیز مشکل داره و خیلی خجالت آوره. ما مثلا حالا تا یه مشکلی، عفونتی، یه دردی، نمیدونم مثلا در خانم‌ها اگه یه کیستی، یه میومی، یه فیبرومی، یه چیزی در واقع توی بدنمون، مشکل توی در واقع اندام تناسلیمون پیدا نشه، نمیان راجبش حرف نمیزنیم. توی آقایون هم که هست خیلی بدتر و شدیدتر هستش که اصلا نمیتونن راجب یعنی آلتشون صحبت کنن یا اصلا فلسفه سکس رو بدونن یا اصلا بدونن که این رابطه‌ای که دارن برقرار میکنن فکر میکنم همینجوری سطحیه، اینکه حالا من از یکی خوشم میاد میرم مثلا باهاش سکس میکنم تموم میشه. و بچه واقعیت این نیست و انقدر این انرژی عظیمه، این که شما رابطه جنسی برقرار میکنین که با کی برقرار میکنین، چه احساسی بینتون هست که خیلی مهمه. در واقع اون انرژی که بین شما داره رد و بدل میشه و این انرژی انقدر قدرت داره که میتونه بیاد بالا از اون کانال سوشومنایی که براتون توضیح دادم و تمام انرژی، یعنی تمام بلاک های انرژی رو برطرف کنه و باز کنه چاکراهایی که بسته است، مسدوده. میتونه کاملا، ولی بستگی داره چه در واقع سکسی هست، چه انرژی هست و شما در چه فرکانسی هستین و اصلا این در واقع
این چاکرا به تعادل رسیده یا نه. یعنی شما درگیر پرکاری یا کمکاری و اختلالات این چاکرا هستین یا نه به تعادل رسیده. این انرژی اینقدر عظیمه و اینقدر قدرتمنده که میتونه تمام چاکراهای دیگر رو به تعادل برسونه و انسدادش رو از بین ببره و همه‌شون رو به تعادل برسونه. اما اینکه چطور انجام میشه، با چه کسی انجام میشه، در چه انرژی انجام میشه و این کار رو ما چگونه انجام میدیم، با چه نیتی انجام میدیم، همه اینا اگه درست نباشه بیشتر بلاک انرژی ایجاد میکنه، خستگی ایجاد میکنه، احساس تنفر شدید نسبت به طرف مقابلمون ایجاد میکنه و اینکه حتی بچه یه جوری یا خانوما، مثلا اکثرا خانوما توی ایران اینجوریان که اگرم دلشون چیزی بخواد توی رابطه جنسیشون هیچ وقت راجبش حرف نمیزنن چون خجالت میکشن. بعد میگن اینکه بی حیایی در واقع محسوب میشه، اینکه ما مثلا یه آدمی هستیم که مشکل داریم اگه بخوایم راجع به خواسته هامون از پارتنرمون، از شریک عاطفیمون، از همسرمون بخوایم راجع به این قضیه صحبت کنیم، خب اصلا کلا خجالت آوره، راجبش حرف نمیزنیم و هیچ لذتی نمیبریم و بعد این میشه که احساس میکنیم که مثلا بهمون تجاوز شده. یعنی اکثرا یه همچین حسی دارن. حالا قدیما خیلی بیشتر بود، الان خب بهتر شده، بچه‌ها بیشتر آگاه‌تر شدن و فکر میکنم الان راحت‌تر راجع به این موضوع صحبت میکنن. ولی خب در هر صورت من وظیفه خودم میدونم که وقتی راجع به این چاکرا حرف میزنم بخوام این مسائلم باز کنم که شما کاملا متوجه بشین که اینکه بخواین راجع به خواسته های جنسیتون و نیاز خودتون رو مطرح کنین با کسی که باهاش رابطه دارین باعث به تعادل رسیدن این چاکرا میشه و انسداد برطرف میکنه. وقتی ما لذت میبریم از رابطه‌ای که داریم برقرار میکنیم، نه اینکه به زور بخوایم انجام بدیم. و حالت بلاک شده این انرژی هم گفتم دقیقا اینطوری هستش که احساس خستگی میکنیم بعدش، یا مثلا از طرف مقابل حالت تنفر ایجاد میکنیم و اینکه انگار بهمون در واقع تجاوز شده و حتی احساس گناه میکنیم بعد اینکه این کار رو انجام میدیم، چون فکر میکنیم گناه کردیم. یعنی اینجوری بهمون القا کرده جامعه که این یه کار خیلی زشت و کثیفیه. یعنی حتی با همسرمون، حتی با پارتنری که مثلا شریک عاطفیمون هستن رابطه برقرار میکنیم، این حسو داریم که داریم گناه مرتکب میشیم و بابتش قراره که جواب پس بدیم. پس حس خوبی قطعا نمیتونیم داشته باشیم. و از نظر معنوی رابطه ما با دوستانمون، با همکارانمون، با افرادی که خارج از حالا اون نفرات درجه یک مثل پدر مادر خواهر برادر فرزندمون، حتی میتونیم تو این حالا همسر ما هم توی در واقع میشه گفت دسته‌بندی قبلی قرار میگیره و هم توی دسته‌بندی این ریشه خاجی و ریشه دوم تناسلیمون قرار میگیره که رابطه ما با همسرمون چطوره، با شریک عاطفیمون چطوره، خیلی مهمه. و حالا روابط بیرونی ما، حالا میگم با دوستان، با اطرافیان، با همکاران، خیلی مهمه که رابطمون چطور هستش. اگه رابطمون با اینا مشکل داره پس یعنی این چاکرا درست کار نمیکنه و متعادل نیست. و همونطور که برای ریشه و چاکراه اول توضیح دادم، این چاکرا هم نیاز داره که ما روابطمون رو ترمیم کنیم، درمان کنیم و بهبود ببخشیم و اینو خودمون باید انجام بدیم. شروع کنیم به بخشیدن اطرافیانمون، همکارانمون، دوستانمون، حتی اونایی که به ما آسیب زدن، نه به خاطر اونا، به خاطر خودمون، به خاطر اینکه میگم در ثروت و معرفت و تمام انرژی ها و تمام برکات الهی به روی ما باز بشه، نه به خاطر دوستانمون، نه به خاطر عزیزانمون، نه به خاطر خانواده‌مون، نه به خاطر خواهر برادرمون، نه به خاطر خودمون این کارو میکنیم. شروع میکنیم به پاکسازی کردن و اینکه تصور کنید یکی از دوستانتون خیلی کار بدی هم در حقتون کرده و شما دیگه با خودتون گفتید من هرگز این آدمو نمیبخشم. و میخوام بگم این که گفتی من هرگز این آدمو نمیبخشم و یه حس خیلی بدی درون خودت ایجاد کردی، در واقع با دست خودت اومدی چاکراه ریشه و چاکراه خاجی تو حالا با نبخشیدن خانواده یا با نبخشیدن دوستانه یه بلاک انرژی در خودت ایجاد کردی. این بلاک انرژی اگه توی خانواده باشه که اجازه نمیده که شما پیشرفت کنی توی زندگیت، یعنی دست به هر کاری، هر چیزی که میزنی تهش با نشدن در واقع مواجه میشی. توی چاکراه دومم که انسداد ایجاد میکنید با این عواطف و با احساسات مخرب، بازم برای خودتون دارین مشکل تراشی میکنین که مشکلاتی که اکثرا الان تو اندام تناسلی خودمون داریم همه از این خشم و نفرت و عصبانیت و نبخشیدن دوستانمون، همکارانمون، اطرافیانمون هستش که اگه ما این انسداد رو باز کنیم و بشوریم مشکلات جنسیمون درمان پیدا میکنه. پس اولین دلیلی که ما میایم دوستانمون رو حتی درون خودمون میبخشیم و میذاریم کنار اینه که ما خودمون درمان میشیم، ما خودمون سلامت میشیم
و یک رابطه بهتری رو تجربه می‌کنیم و اصلا زندگی شادتری داریم. هدفمون چیه از کلاسایی که این کلاس‌های آگاهی هدفمون چیه؟ اینکه در آرامش زندگی کنیم، اینکه نیازهای اولیه‌مون توی زندگی پاسخ گفته بشه، اینکه ما هنوز توی درآمدمون مشکل داریم، تو کارمون مشکل داریم، تو روابط جنسیمون مشکل داریم. اینا واقعا یه نیازایی که بچه‌ها خیلی مادی و زمینیه. اینا اصلا خیلی این چاکراها، حالا من نمیخوام مثلا از اهمیتشون کم کنم، چون اینا هم خیلی مهمن، ولی ما خیلی هدف‌های والاتری داریم روی زمین. یعنی اصلا ثروت مثل این نفس کشیدن باید برای ما ممکن باشه. چرا نیست؟ به خاطر بلاک‌هایی که خودمون ایجاد کردیم. یا روابط جنسی که برقرار می‌کنیم مثل همین اکسیژن باید خیلی مثلا آسون باشه، باید خیلی حتی لذت بخش باشه برامون. اگه نیست، اگه حالمون بعدش بده، حالمون از خودمون به هم می‌خوره، از طرف مقابل به هم می‌خوره، احساس گناه می‌کنیم، احساس شرمساری می‌کنیم، فکر می‌کنیم بهمون تجاوز شده، حالمون بده، به هم ریخته است، بی انرژی هستیم، اعصاب نداریم، باید 2 روز بعدش بخوابیم، استراحت کنیم، باز به خاطر این بلاک‌های انرژی هستش که خودمون ایجاد کردیم. پس شما اگه به حرف من گوش کنی، اول مشکل خودتون برطرف میشه. و اینکه بین دفعاتی که ما رابطه جنسی برقرار می‌کنیم، معمولا بین 2 تا 3 روز باید فاصله باشه. یعنی یه همچین رابطه یه رابطه سالمی هستش. یعنی در واقع این چاکرا به تعادل رسید که شما دوست دارین مثلا هر روز روزی 5 بار 10 بار سکس داشته باشین، این میشه پرکاری. یا اینکه شما ماهی یک بار 6 ماه یک بار رابطه برقرار می‌کنی، این میشه کمکاری. شما بین 2 تا 3 روز اگه رابطه برقرار کنین، این میشه حالت نرمال و یک رابطه سالم و سلامت که این چاکرا 3 روز بین 2 تا 3 روز طول می‌کشه تا دوباره شارژ بشه. و شما وقتی که پشت سر هم این کارو انجام میدین، یک بار که انجام میدین، این چاکرا خالی میشه و شما بعدش با یک چاکرای خالی دارین این کارو انجام میدین و آسیب میزنین به چاکراهتون. و میگم حس‌هایی که بعدش تجربه می‌کنید میشه پیامد این رابطه، اینکه اصلا احساس خوشحالی، احساس شادابی و احساس خوبی رو بعدش تجربه نمی‌کنید. اونهایی که مشکلات ادراری هم دارن، حالا چه از بچگی داشتن یا حتی تو بزرگسالی هم مشکلات ادراری دارن، مربوط به همین چاکرا میشه، چاکرای خاجی که متعادل نباشه مشکلات ادراری درست می‌کنه. بچه‌ها براتون مشکلات ادراری فراهم می‌کنه. و اینکه از نظر حالا روانی هم اینطوریه که شما چقدر طرف مقابلتون رو درک می‌کنید و میگم این مشکلاتی که با اطرافیانمون داریم یعنی اونا رو درک نمی‌کنیم. اگه خودمون رو بذاریم جای اینها، حالا بگیم مثلا تو شرایطی که این آدم رشد کرده، تو شرایطی که این آدم به دنیا اومده، با مشکلاتی که این آدم دست و پنجه نرم کرده تا به اینجا رسیده و تمام مشکلاتی که توی زندگیش داره، اگه بخوایم همه رو نگاه کنیم و همه رو بسنجیم، متوجه میشیم که چرا با ما اینطوری رفتار میکنه، متوجه میشیم که حسادتش از کدوم قسمت آسیب دیده زندگیش داره میاد و دقیقاً کدوم نیازهاشه که پاسخ گفته نشده، که این آدم سرخورده شده، که این آدم که به شما حسادت میکنه در واقع آسیباشو خودش هم داره میبینه با بیماری‌های جسمی، روحی، روانی که این آدم دست و پنجه داره نرم میکنه. بچه وقتی حتی اون آدم که خیلی بهتون بدی کرده میاد میشینه، حالا بدون خارج از منیت و خارج از همه اون احساساتی که ما داریم و اجازه نمیده که بخوایم به این آدم دوباره نزدیک شیم، بخوایم بذاریم کنار و این آدم رو بگیم بیاد بشینه و از خودش، از زندگیش، از مشکلاتش برای ما بگه و بگه چرا، به چه علتی با ما حتی اون کار بد رو انجام داده، تهش میشینیم باش گریه میکنیم. یعنی من مطمئنم، چون من خودم همین کارو کردم، شده که مثلا بپرسم که بخوام اون آدمو ببخشم، یا مثلا رفتم راجبش به مثلا گذشتهش نگاه کردم، از اطرافیانش سوال کردم، از دوستانش و بعد گفتم خب به خاطر سرخوردگی هایی که این آدم تو زندگیش تجربه کرده است که الان از رو ناآگاهی داره این کارها رو میکنه و اگه میدونست هیچ کدوم از این آسیبا رو اول به خودش و بعد به من نمیزد. پس بچه‌ها این که میگم درک متقابل دقیقاً از اینجا میاد که شما بتونید به این فهم، به این شعور، به این درک برسین که هر آدمی هر کار بدی رو از روی نادانی و ناآگاهی که میکنه و از روی فهم و شعور عالی خودش نیست که انجام میده. پس اگه اون انسان رو با نواقص خودش در نظر بگیرین، یک انسان با تمام نواقصی که داره حق میدید که اونطوری رفتار کنه. ما هیچ وقت از یک آدم کور که توی خیابون داره میاد، حالا ما متوجهش نیستیم، میاد و مستقیم میخوره به ما، میکوبه به ما، خب هیچ وقت دستش ناراحت نمیشه. برمیگردیم وقتی میبینیم آدم کوره، ما ازش عذرخواهی میکنیم که سر راهش قرار گرفتیم. میدونیم بهتون چی میگم؟ و شما تصور کنید آدم‌هایی که به شما آسیب زدن دقیقاً کور بودن، یعنی کورکورانه. شما وقتی بدون اینکه از شعور و بدون اینکه از سواد و فهم و درک و هیچ معرفتی استفاده کنین برای اقداماتتون، برای کارها و عملهاتون، میشه یه آدم کور.
حالا این آدم کور اومده و به تو یه آسیبی هم زده، یه سنگی پرت کرده، همین آدم کور یه سنگی پرت کرده و محکم خورده تو سر تو، اصلا سر تو هم شکسته. چیکار می‌کنی؟ میری می‌بینی اون آدم کوره. تهش میگی ببخشید که من تو مسیر اون سنگی بودم که تو پرت کردی. معذرت میخوام. ولش می‌کنی و میری. دیگه نه باهاش حرف میزنی، نه ازش توضیح میخوای، نه دنبال دلیل میگردی. دلیلش برای خودت روشنه. میگی چون کور بود، حالا مثلا این حرکتو کرد و این آسیبم به من زد. دیگه تموم شد. حالا دیگه هیچ کینه‌ای ازش به دل نمیگیری. میخوام تمام روابطی که توی زندگیتون بهتون آسیب زده، اگه حتی خیلی هم بزرگ بوده، اینجوری بهش نگاه کنین و به اون آدم حق بدین که در اون سطح فرکانسی ارتعاشی، فهم و شعوری بیشتر از اون نمیشه ازش توقع داشت. پس بیشتر از اینم ازش توقع نداشته باشید و اون آدمو همون جوری قبول کنید، ببخشیدش و بذاریدش کنار و زندگیتون حرکت میکنین. از پدرتون یه کینه‌ای برمی‌دارین، یه پیاز بوگندویی هست، میندازین پشت کولتون، میرین جلوتر از مادرتون، میندازین پشت کولتون. همتون یه کوله سنگین دارین با پیازایی که پوسیده شدن و این بوی پوسیدگی داره خودتون رو نابود میکنه، عمرتون رو داره کم میکنه، بهتون داره آسیب میزنه، از نظر روانی فیزیکی تحت تاثیر هستین. پس چه بهتر که اینو در بیارین. عاقلانش اینه دیگه، بذارینش کنار و ازش فاصله، یه جایی از زندگی همه این بغض و کینه و همه کدورت‌ها و همه غم‌ها و همه چیزو بچه‌ها بذارین زمین و باهاشون خداحافظی کنین و رد شین و عبور کنین. و از اونجاست که برکت به زندگیتون راه پیدا میکنه. تا وقتی که این پیازای بدبو با شما میان، حق بدید که هیچ مال و ثروت و هیچ خیر و خوبی وارد زندگیتون نشه، که اگه واردم میشه فرار میکنه.